با عرض سلام و درود بی پایان حضور شما بینندگان عزیز، عاشقان فرهنگ ایران. من پرویز نظامی هستم و از تلویزیون فرهنگ ایران با شما صحبت می کنم در برنامه از هر دری سخنی. در برنامه گذشته من یک ابیاتی رو از دیوان شمس تبریزی شاهکار مولانا جلال الدین محمد بلخی حضورتون در ابتدای برنامه تقدیم کردم و به عنوان یادآوری دلم میخواد که این ابیات دلانگیز و بسیار سودمند و زندگی ساز و سعادت ساز رو باز هم در ابتدای این برنامه برای شما نقل کنم و فکر میکنم که اگر به کار ببندید زندگیتون راحت تر خواهد شد و سعادت و خوشبختیتون به مراتب بیشتر تأمین خواهد شد. ولی قبل از اینکه به این برنامه از هر دری سخنی بپردازم میخوام باز یادآوری بکنم حضورتون که این تلویزیون فرهنگ ایران زمین متعلق به شماست، برای شماست و برای تجلیل و بزرگداشت از فرهنگ بزرگ و زیبای ایران و بزرگان در مرحله اول و در مرحله دوم برای فراهم آوردن برنامه هایی که برای زندگی شما سودمند باشد، بتواند زندگی رو براتون دلپذیرتر بکنه، مفیدتر بکنه. چون که میدونید و یا گفتم قبلا در این برنامه ما انواع موسیقی های زیبای ایرانی از قدیم تا جدید منظور کرده ایم. برنامه شعر و ادبیات داریم که من خودم هر روز حضورتون ارائه میدم و انشالله دوستان دیگری هم در آینده به ما بپیوندن که این برنامه های مربوط به تاریخ و ادبیات رو بیشتر و بیشتر حضورتون عرضه کنیم تا شما به وسعت و عمق و زیبایی اندیشه های واقعا موجود در فرهنگ ایران آگاهی پیدا بکنید، با تاریخ ایران بیشتر آگاهی پیدا کنید، از زندگانی بزرگان ایران که سازندگان این فرهنگ عظیم و استثنایی در دنیا هستند آگاهی پیدا کنید. به هر حال بعد فیلم های سینمایی برای شما نمایش خواهیم داد که یه خورده اگر خواستید تفریحی داشته باشید کوشش هم میکنیم فیلم های دلپذیر رو در این حال آموزنده و مفید و زیبایی باشد اونها رو خدمتون ارائه میدیم. برنامه های علمی داریم که از علم و دانش در جهان امروز برای شما صحبت میکنیم و خبر خواهیم آورد. برنامه های بهداشتی یواش یواش در این برنامه گنجانیده خواهد شد. خبر هم 2 تا 3 بار در روز خبرهای ایران و جهان رو خدمتون ارائه میدیم. مضافاً برای تجدید خاطره و خاطرات گذشته اگه یادتون باشه اونایی که در سن و سالی هستن که رادیو ایران رو یادشون هست و برنامه های رادیو ایران رو در سالهای قبل از انقلاب به یاد دارن، یادتونه که ما صبحها همیشه با صدای دلنواز و شیرین شیر خدا از خواب بیدار می شدیم، یه خورده ورزش می کردیم و شیر خدا از شاهنامه فردوسی با اون ضرب زیباش برای ما آواز می خوند و ضرب می زد که خیلی خاطر انگیزه، هنوز در خاطر من باقی مونده. به هر حال
هر روز صبح اول وقت حدود ساعت 7 صبح ما برنامه شیر خدا رو برای شما اجرا خواهیم کرد. یک بار دیگه هم باز برای کسانی که 7 صبح بیدار نیستن احتمالا بعد از ظهر هم باز این برنامه رو خواهیم گذاشت حدود 2-3 بعد از ظهر. به هر حال برنامه های متنوعی برای شما تدارک دیدیم که امیدوارم دوست داشته باشید، اما برای اینکه این برنامه ها بهتر و بهتر بشه شما بایستی که زحمت بکشید، لطف کنید، با تلفن و یا ایمیل با من تماس بگیرید، از نظریاتتون من رو آگاه کنید تا اونچه که واقعا مصلحت و صلاح و خوب است ما برداشت کنیم، انتخاب کنیم و در برنامه ها برای استفاده شما بگنجانیم. میدونید به قول لغتی در زبان انگلیسی هست کامیونیکیشن. کامیونیکیشن در زندگی از همه چیز بهتر و مفیدتره. کامیونیکیشن بین زن و شوهر، پدر، مادر، فرزند، دوست، آشنا، کارفرما و تمام کسانی که ما باشون در طول زندگی روبرو میشیم و به نحوی با اونها برخورد خواهیم داشت. کامیونیکیشن از همه چیز واقعا مفیدتر و سودمندتر و دلپذیرتر و کارسازتر است. بنابراین نیاز شدید ما داریم که شما با ما کامیونیکیشن داشته باشید از طریق تلفن و ایمیل. ممنون میشم. حالا در برنامه امروز هم تو که خدمتتون عرض کردم میخوام برنامه رو با همون شعر زیبایی که در برنامه قبلی ارائه دادم خدمتتون، باز اون رو ما آغاز کنیم و فکر کنم سرآغاز قشنگی هست. بیا تا قدر یکدیگر بدانیم، بیا تا قدر یکدیگر بدانیم، که تا ناگه ز یکدیگر نمانیم. کریمان جان فدای دوست کردند، سگی بگذار ما هم مردمانی. قرضها تیره دارد دوستی را، قرضها تیره دارد دوستی را، قرضها را چرا از دل نرانی. گهی خوشدل شوی از من که میرم، چرا مرد پرست و خصم جانی. چو بعد از مرگ خواهی آشتی کرد، همه عمر از غمت در امتحانی. کنون پندار مردم آشتی کن که در تسلیم ما چون مردگانی. چو بر گورم بخواهی بوسه دادن رخم را بوسه ده اکنون همانی. خب این هم ابیاتی بود از کلام مولانا جلال الدین محمد بلخی که واقعا از بزرگ مردان کم نظیر تاریخ فرهنگ و ادب و عرفان ایرانی است. و البته در هفته های قبل هم من برنامه هایی رو حضورتون در بخش ادبیات و تاریخ از زندگی، افکار، اشعار و آثار و عرفان خاص و ویژه مولوی حضورتون ارائه دادم. هنوز هم بالاخره این برنامه های مولوی رو ما داریم یکی دو بار در روز پخش میکنیم و 7 برنامه است و همراه با موسیقی استاد محمد نژاد و نوای بسیار دلپذیر نای ایشون که امیدوارم فرصتی بکنید و نگاه کنید و از افکار و اندیشه های این مولای بزرگ، مولای تمام دوران، آگاهی پیدا کنید و از اشعارش لذت ببرید و از عرفانش بهره مند بشید. خب میخوام که برنامه امروز رو با یک قصه خیلی زیبا و
جذاب و باز هم سودمند و پندآمیز از سعدی شیرازی آغاز کنیم، چون میدونید سعدی بزرگترین پند دهنده دنیاست به نظر بنده و کمتر ببخشید و مثل نظامی گنجوی که در اشعارش پندهای بسیار ارائه کرده، سعدی هم همین کار کرده است. میگوید، البته این حکایت از باب سوم گلستان هست، در فضیلت قناعت میگوید: بازرگانی را دیدم که 150 شتر بار داشت و 40 بنده خدمتکار. شبی در جزیره کیش مرا به حجره خیش درآورد، همه شب نیارامید، از سخنهای پریشان گفتن که فلان انبارم به ترکستان است و فلان بضاعت به هندوستان و این قباله فلان زمین است و فلان چیز را فلان زمین. گاه گفتی خاطر اسکندریه دارم که هوایی خوش است، باز گفتی نه که دریای مغرب مشوش است. سعدیا، سفری دیگر دارم در پیش، اگر آن سفر انجام شود به قیمت عمر خیش به گوشه‌ای بنشینم. گفتم آن کدام سفر است؟ گفت گوگرد پارسی خواهم بردن به چین که شنیدم قیمتی عظیم دارد و از آنجا کاسه چینی به روم آورم و دیبای رومی به هند و فولاد هندی به حلب و آبگینه حلبی به یمن و برد یمانی به پارس و از آن پس ترک تجارت کنم و به دکانی بنشینم. انصاف از این مالی خولیا، چندان فرو گفت که بیش طاقت گفتنش نماند. گفت ای سعدی، تو هم سخنی بگو از آنها که دیده ای و شنیده ای. گفتم آن شنیدستی که در اقصای غور بار سالاری بیفتاد از ستور. گفت چشم تنگ دنیادار را یا قناعت پر کند یا خاکی بود. خیلی زیباست، یک دنیا معنی و مفهوم در این داستان قشنگ وجود دارد. حالا یک داستان دیگه هم باز برای شما نقل میکنم. این البته افسانه است هندی که میگوید مردی هر روز دو کوزه بزرگ آب به دو انتهای چوبی میبست، چوب را روی شانه اش میگذاشت و برای خانه آب میبرد. یکی از کوزه ها کهنه تر بود و ترک های کوچکی داشت. هر بار که مرد مسیر خانه اش را میپیمود، نصف آب کوزه فرو میریخت. مرد دو سال تمام همین کار را میکرد. کوزه سالم و نو مغرور بود که وظیفه ای را که به خاطر انجام آن خلق شده به طور کامل انجام میدهد. اما کوزه کهنه و ترک خورده شرمنده بود که فقط میتواند نصف وظیفه اش را انجام دهد، هرچند که میدانست آن ترک ها حاصل سالها کار است. اما کوزه پیر آنقدر شرمنده بود که یک روز وقتی مرد آماده شد تا از شاه آب بکشد، تصمیم گرفت با او حرف بزند. از او با او حرف بزند.
از او معذرت خواست و گفت تمام مدتی که از من استفاده کرده ای فقط از نصف حجم من سود برده ای. فقط نصف تشنگی کسانی را که در خانه‌ات منتظر بودند فرو نشانده ای. مرد خندید و گفت وقتی برمیگردیم با دقت به مسیر نگاه کن. موقع برگشت کوزه متوجه شد که در یک سمت جاده سمت خودش گلها و گیاهان زیبایی رویدند. مرد گفت میبینی که طبیعت درست در سمت تو چقدر زیباتر است. من همیشه میدانستم که تو ترک داری و تصمیم گرفتم از این موضوع استفاده کنم. این طرف جاده بذر سبزیجات و گل کاشتم و تو هم همیشه و هر روز با آنها آب می دادی. به خانه‌ام گل می بردم و به بچه هایم کلم و کاهو می دادم. اگر تو ترک نداشتی چطور می توانستی این کار را بکنی؟ فکر کردم این هم خیلی قشنگه و شاید شما دوست داشته باشید. میدونید فرهنگ ما انباشته است از ضرب المثل های بسیار بسیار زیبا و مفید و پند دهنده و بعضی ها هم خیلی طنزآمیز و واقعا لذت بخش برای شنیدن. چند تا از این ضرب المثل ها رو انتخاب کردم که خدمتون بگم. ممکنه بسیاریش رو شنیده باشید ولی خب میدونید کسانی هم هستن که ممکن نشیده باشن. بنابراین و این ضرب المثل ها اینقدر جالب و زیبا و مفید است که آدم بارها هم و بارها هم که بشنوه باز خستگی آور نیست و خب اونهایی هم که نشنیدن میتونن یه بهره ببرن. یکی از این ضرب المثل ها هست میگوید که به مرگ میگیرد تا به تب راضی شود. یعنی زیاده طلب میکند تا طرف به اندازه کافی تن بدهد. باز یه ضرب المثل دیگه هست میگه پشت دستش را داغ کرد. با خود یعنی با خود عهد کرد که بار دیگر این کار رو نکنه. تا گوساله گاب شود دل صاحبش آب شود. یعنی رسیدن به مقصود همیشه با سختی و مرارت تو هم است. ضرب المثل دیگه ای هست میگوید خر و گاو را به یک چوب میراند. یعنی رعایت مقام و مرتبه رو نمی کنه. شعر قشنگی هم هست که یه بیت از اون این شعر البته از حافظ هست. ضرب المثل نیست ولی خب میتونه جزء ضرب المثل ها به حساب بیاد. حافظ میگوید در کار خیر حاجت هیچ استخاره نیست. خب معنیش این است که در انجام کار خیر هیچ وقت تردید نباید کرد. باز ضرب المثل دیگه است میگه ده مرده حلاج است. یعنی آدم بسیار زیرک و کاری است. زیر پای کسی نشستن یعنی کسی را با وعده ها و گفتارهای دروغین فریب دادن. باز شنیدی که میگویند فلان کس ستاره سهیل است. یا خود ما بعضی وقتا یه کسی رو که مدت هاست ندیدیم میگیم عزیز شما ستاره سهیل شدی. یعنی زود به زود نمیتونیم او رو ببینیم و غیبتش طولانی است. ضرب المثل دیگه ای هست که خب بسیار شنیده اید میگوید قلم در کف دشمن است و همیشه همینطوره. قلم در کف دشمنه. یعنی آنچه میگوید یا میکند آنچه میگوید یا میکند مبتنی بر دشمنی است. و باز هم ضرب المثل دیگری هست انگشت نمای خلق شدن
یعنی به بدی مشهور شدن. و بالاخره آخرین ضرب المثل که خیلی هم معمول است و همه جا شنیدید، میگن فلان کس بادنجون دور قابچینی، یعنی چاپلوس و متملق. خب این هم از ضرب المثل ها. در برنامه قبلی از فریدون مشیری من ابیاتی رو به سمع شما رسوندم و داستانی رو هم که او نوشته بود خدمتون گفتم. حالا میدونید فریدون مشیری از شاعرانیه که خیلی خیلی مورد علاقه و عشق منه، چون که به نظر منم تو خدمتون گفتم یک حافظ زمان است. اولا که خب در دیوان حافظ تجسس و تحقیق بسیار کرده، با افکار خواجه شیراز، با عرفان او، با شعر او بسیار بسیار آشنایی عمیق داشت، حافظ رو واقعا خوب درک میکرد و عاشق حافظ بود. در تجلیل از حافظ هم بسیار بسیار اشعار، چند تا غزل و شعر بسیار قشنگ سروده است. یک شعری داره که همه صاحب دلان و عاشق پیشگان این شعر رو شنیده اید و دلم میخواد این شعر رو هم امروز در برنامه از هر دری سخنی برای شما بگویم، بخوانم، دکلمه کنم، به سمعتون برسانم و با این شعر از حضورتون خداحافظی میکنیم تا برنامه بعدی. اسم این شعر هست کوچه، که از زیباترین اشعار مشیری است. بی تو مهتاب شبی باز از آن کوچه گذشتم، بی تو مهتاب شبی باز از آن کوچه گذشتم، همه تن چشم شدم خیره به دنبال تو گشتم، شوق دیدار تو لبریز شد از جام وجودم، شوق دیدار تو لبریز شد از جام وجودم، شدم اون عاشق دیوانه که بودم. در نهان خانه جانم، در نهان خانه جانم گل یاد تو درخشید، باغ صد خاطره خندید، عطر صد خاطره پیچید. یادم آمد که شبی با هم از آن کوچه گذشتیم، یادم آمد که شبی با هم از آن کوچه گذشتیم، پرگشودیم و در آن خلوت دلخواسته گشتیم، ساعتی بر لب آن جوی نشستی. تو همه راز جهان ریخته در چشم سیاهت، من همه محو تماشای نگاهت. آسمان صاف و شب آرام، بخت خندان و زمان رام، خوشه ما فرو ریخته در آب، شاخه ها دست برآورده به مهتاب، شب و صحرا و گل و سنگ همه دل داده به آواز شباهنگ، همه دل داده به آواز شباهنگ. یادم آید
تو به من گفتی از این عشق حذر کن، یادم آید تو به من گفتی از این عشق حذر کن. لحظه ای چند بر این آب نظر کن، عشق عشق آینه آب گذران است. تو که امروز نگاهت تو که امروز نگاهت به نگاهی نگران است، باش فردا باش فردا که دلت با دگران است. تا فراموش کنی چندی از این شهر سفر کن. به تو گفتم حذر از عشق ندانم، سفر از پیش تو هرگز ندانم. روز اول که دل من به تمنای تو پر زد، روز اول که دل من به تمنای تو پر زد، چون کبوتر لب بام تو نشستم. تو به من سنگ زدی، من نرمیدم نگسستم. باز گفتم که تو صیادی و باز گفتم که تو صیادی و من آهوی دشتم. تا به دام تو درافتم همه جا گشتم و گشتم. حذر از عشق ندانم، سفر از پیش تو هرگز ندانم. برگی از شاخ فرو ریخت، مرغ شب ناله تلخی زد و بگریخت. اشک در چشم تو لغزید، ما بر عشق تو خندی. یادم آید که دیگر از تو جوابی نشنیدم. پای در دامن اندوه کشیدم، نگسستم نرمیدم. رفت در ظلمت غم آن شب و شبهای دیگر هم. رفت در ظلمت غم آن شب و شبهای دیگر هم. نگرفتی دیگر از عاشق آزرده خبر هم. نکنی دیگر از آن کوچه گذر هم. بی تو اما به چه حالی من از آن کوچه گذشتم. بی تو اما به چه حالی من از آن کوچه گذشتم. خب، امیدوارم که این شعر زیبا و خاطر انگیز و واقعا جاودانی فریدون مشیری رو که همه دوست دارن شما هم دوست داشته باشید و لذت برده باشید. در اینجا وقت ما تمام است. برنامه از هر دری سخنی رو خدمتون تقدیم کردم. استدعا میکنم با من تماس بگیرید. تلفن 516-208-7787. تکرار میکنم 516-208-7787 و یا پرویز نظامی@yahoo.com. پرویز نظامی@yahoo.com. خوشحال میشم که از نظریاتتون من آگاه کنید تا همونطور که گفتم کوشش کنیم برنامه ها رو جالبتر و متنوعتر و دلپذیرتر و سودمندتر تهیه کنیم و حضورتون تقدیم کنیم. این تلویزیون مال شماست، مال همه هموطنان ایرانی است، مال ایران است، برای ایران و اطلاع و
تجلیل از فرهنگ ایران تأسیس شده، به هیچ مقام و هیچ کشور و هیچ دولت و هیچ شرکت و هیچ بنیادی هم وابستگی ندارد و کاملا مستقل و روی پای خودم هستم من اینجا و خودمون هستیم و امیدوارم که این استقلال بتواند به ما کمک کند که اونچه که درست و صحیح است و زیبا و دلپذیر است حضور شما هم میهنان تقدیم کنیم. با تشکر فراوان، روز و روزگارتون خوش، تا برنامه بعدی. متشکرم.